رود میکران پاینده ایران علی رضوانی رفته با یکی از این امام جماعت های مسجد هادی صحبت کرده. امام جماعت مسجد هادی بوده تو شلوغی زن زندگی آزادی، چماق برداشته بود بچه های مردم رو بزنه ولی بچه های مردم با دست خالی غیرت کردن و این امام جماعت رو بلایی سرش آوردن که بعد از یک سال همچنان گرفتاره و آقای رضوانی باشون یک مصاحبه ای کرده. علی رضوانی که تحریم هم شده از سوی دنیای غرب و مزدور خبرنگار رژیمه. گوش کنیم. حاج آقا خیلی مخلصیم. ارادتمندم. بهتر شدین؟ الحمدلله به کوری چشم دشمنان انقلاب. به کوری چشم دشمنان عزیزم، وضعیتت هنوز بعد از یه سال اینجوری به پهن و اینجوری هستی؟ بازم هنوز میگی به کوری چشم دشمنان انقلاب. اوکی باشه. حاج آقا چی شده؟ بگیم برای مردم. هیچی، بوف شده، آبشو گرفتن چلو شده، یه قول بوف شده رفته بود فضولی کنه. بعد جامعه هم دیگه، جوانای امروز هم شوخی ندارن دیگه. بعد این با تفنگ و باتوم و اینا بوده، جوانای مردم با دست خالی بودن. آره، امام جماعت مسجد الهادی علیه السلام محل دروازه قار، محل شهید هرندی هستن. با بچه های دروازه قار اصلا درگیر نشید، خطرناکن. مثل محل دروازه ها رو محل شهید هرندی هستم. در حادثه یا تیمی شدیم از باب احساس تکلیف و احساس وظیفه. احساس تکلیف داشته که بره بچه های مردم رو کتک بزنه. اوکی، خوبه خودتون هم میذارید در برای بچه های مردم لباس رزمی میپوشن، در برابر دشمن که اصلا میرن تو خونه هاشون، در برابر مسئله دیگه هم که دیگه شلوارشون رو میکشن پایین باجناق بازی میکنن. خب وارد صحنه شدیم. به مردم چه میگفتید شما؟ حواستون باشد، این یه فتنه است، یه توته است. چیزی همراهتون بود؟ ما نه، زله مثلا یه گازش باوری بزنید مثلا با. چیزی همراهمون نبود. آره باش، اونم خرگوش همون دلا. شما بی جا، شما شیعیان ترسو، بدونی که چیزی دستت باشه. بعد رفتی تو شلوغی، مردم هم که کتک نزدی، چیزی هم دستت نبوده، رفتی اونجا به مردم رو مثلا چیز کنی، موعظه کنی. این مردمی که دارید تظاهرات میکنید میگید زن زندگی آزادی، حواستون باشد اینها توته است، اینا کار دشمن خارجی است. آره آره، تو هم داشتی اینا رو میگفتی. خب چون برای توجیه رفت بودیم و اینکه مردم رو آگاه کنیم و اینها بند نتابیدن، عصبانی شدن و ناراحت شدن. یعنی فقط صحبت میکردیم؟ فقط صحبت کردیم، هیچ درگیری اتفاق نیفتاد. قمه و شمشیر و سنگ و آجر و بتن و اینها به سمت ما حمله ور شدن، هر کسی با یه چیزی میزد، تا اینکه من احساس کردم که از نایه جمجمه و پشت سر ضربه ای بهم خورد. یه یعنی همون باعث شد که با چوب زدن، سنگ سری بر رد با چاقو کارم رو یک سره بکنه. همون بعد از اینکه زدن؟ آره آره، کار ما رو یک سره بکنه، اینها سره بکنه. همون بعد از اینکه زدن؟ آره آره، یکی از چاقو در آورده که کارش رو یک سره کنه. کار ما رو یک سره بکنه اینها. اون کاسبا و مغازه‌دارا نگذاشتن. خدا رو شکر که نذاشتن. خدا رو شکر. خدا رو شکر واقعا. چرا باید بمیری تو انو تا آخر عمرت؟ تو نصف جمجمهش رفته پروتست کرده. جمجمه مصنوعی داره الان این آدم. خدا رو شکر که زنده‌ای. چون شما مرگ براتون کمه. چرا باید بمیری؟ تو باید تا آخر عمرت با این عذاب زندگی کنی. 80 تیکه استخون مثل ترکش وارد جمجمه شده بود، جمجمه متلاشی شده بود، خون زیادی هم من رفته بود. الان بخشی از جمجمه شما پروتز هست دیگه. بله، یعنی میگن جمجمه مصنوعیه. آره، من همه اینها فدای سر رهبر عزیزمون، فدای پشم اصلا باستن رهبر عزیزت. ولی اینه که حرفه، اینا همه حرفه، دور سرت فعلا برفه، اینا همه مربا دور این جمجمت مشما، اینا که همه حرفه. تو خودت میدونی چه هزینه و این آخر عاقبت شماهاییست در نهایت که برای این نظام میخواید دفاع کنید، جلوی خشم مردم میخواید وایسید. یا مثل اگه رول عجمیان نمیرید، مثل این بدتر از مردن براتون پیش میاد. اصلا مثل دانیال حکیمزاده و مثل آرمان علیوردی و روح الله عجمیان، اگر سگ کش نشید، به مانند این
در حقیقت آخر عمرتون گرفته. بفهمید موقع قبل از اینکه بیاید تو خیابون بخواید بچهای مردم رو بزنید، بدونید این مردم دیگه چیزی برای از دست دادن ندارن. موجهای بعدی زن زندگی آزادی براتون خیلی خطرناک تره. در موج اولی که اینجوری شماها رو واقعا لتو پار کردن، مردم دست خالی بودن. من به شما قول میدم در موجهای بعدی مردم مسلح خواهند بود. اون موقع براتون هزینه بیشتری داره. با دست خالی 80 تا از شما رو کشتن و نزدیک 200 نفر از شما رو مجروح کردن در این سطح. در موجهای بعدی مردم اسلحه داشته باشن چه اتفاقی میفته؟ من از حضرت آقا خواستم به خاطر تفقد و دلجویشون تشکر بکنم که موقع مورد توجه خودشون قرار دادن. این چپیه برای من خیلی ارزش داره. این حضرت آقا برای ما ارزش داره. دستشی میریم مثلا میخوایم خودمون رو پاک بکنیم، میتونیم باش پاک کنیم. خب من فرستادن و این انگشتر رو من واقعا ازشون ممنونم و سپاسگزارم. یه سوال خصوصی اجازه دارم بپرسم؟ بفرمایید. منظرتون چند متره؟ 53 متر. کجاها چطور یه خونه 200 متری بالا شهری؟ دقیقاً اونه که خونه 200 متری 300 متری دارن مثل بچه شمخانی و اینا، اونا که اصلا دارن اشغالشون رو میکنن. بچه‌هاشون هم بدنه یا بچه‌هاشون هم که تو تپه دوزای ونکوورن، تو وست ونکوور، شمال وست ونکوور رفتن دیگه، قشنگ دارن خونه‌ها و ویلاهاشون رو گرفتن. اونایی که کف خیابون هستید دقیقاً شما بدبخت بیچاره های نظام هستید. درست حسابی های نظام، پولدارای نظام، اصل کاری های نظام که اصلا در این حد هم نمیان کف خیابون کتک بخورن. پس حواستون باشه، شما دون پایه های بسیجی های نه، حواستون باشه تو موج های بعدی زن زندگی اگه کف خیابون باشه هزینه های سنگین تری میدید. کار صبح من موزا یه پراید دارم دیگه، بقول من خیلی دیگه داغون شده برادر رو آب رام خرچش میکنم درستم نمیشه. خب سطح بدبختی و بیچارگی شو داشت میگو و اینا نکاتیه. و اینجا ببینید ذهن در حقیقت این بخش اول صحبتش که میگه چرا رفتی اینا، توهین به شعور آدم دیگه. یه بار دیگه این اولش رو گوش کنی. من اون انقلاب آقا چی شده بگیم برا مردم. بنده امام جماعت مسجد الهادی علیه السلام، محل دروازه‌دار، محل شهید هلندی هستم. شب حادثه یه تیمی شدیم. شب حادثه یه تیمی شدیم. آن تیمی شدی فقط باید حرف بزنید. ببینید نه دیگه، تیم شدی قضیه این بوده. به احساس تکلیف و احساس وظیفه با این لباس و با این موتور و اینا آدم خودتون خود لباساتون رو گذاشی. خوب خدای هم اینجا میذارن، یعنی تو گزارش خود صدا سیماست با این تیپ آدم نمیره صحبت کنه. این لباس جنگی پوشیدید. خب ورود صحنه شدیم. به مردم چه میگفتید شما؟ حواستون باشه این یه فتنه است. اوکی حالا فتنه رو بهت، فتنه که ما بالاتر از شیعه کثیف فتنه نداریم که بر سر سرزمینمون اومده. شما وقتی تیم شدید قضیه این بوده، تیم شدی بری مردمو بزنی، در جایی تو دروازه غار گیر کردی که تعداد شما اگه 10 نفر بوده با باتوم که مردمو بزنی، با 40 تا 50 تا پسر جوون دروازه غاری گردن کلوف مواجه شدی که تعداد اونا بیشتر بوده. نگو دستم خالی بوده پوفیوز، نگو رفتم موعظه کنم، نه، اینجا 40 50 تا بچه بودن ریختن سرتون و دیگه کارتون رو تموم کردن. و خدا رو هزاران مرتبه سپاس که زنده ای. حالا زندگی تا آخر عمرت مجبور میشی که یک زندگی نباتی داشته باشی. بابت چی؟ با خاطر خریت. کسی که شیعه است خداوند اینجوری حاجتش رو میده دیگه. الله اینجوری حاجتش رو میده. هر کی با آل علی چی شد؟ هر کی با آل علی افتاد، عشق مهر آل علی تو دلش افتاد، مثل این آدم رو رخت خواب افتاد. هر کی با آل علی در افتاد، همانند دانا تو قناری افتاد. این هم دیگه از سخنان قال الامید الدانا صلی الله، این هم دیگه همین الان نگم فعل بداره. هر کی مهر علی تو دلش افتاد اینجوری روی رخت خواب افتاد. این واقعیتتونه. پس نگو که ما رفتیم خلشو بابا خلشو. حتی تو بستر مرگم، تو بستر بدبختی هم، همین که جرأت نمی کنیم. این خودتون هم چه کارتون کثیفه. نمیگی ما تیم شدیم بریم بچه های مردم رو کتک بزنیم. منتها این دفعه بدشانسی آوردیم، طرف مقابل تعدادشون بیشتر بود، نترسیدن. و فقط مردم باید بر ترسشون غلبه کنن و این اتفاق میفته.
هر جا مردم بر ترسشون غلبه کردن ما تونستیم تعداد قابل توجهی از شیعه سانان را پاکسازی کنیم و زمینگیر کنیم. دمتون گرم پاینده ایران و سپاسگزار از گزارشتون، هم خیلی لذت بردم آیرزوانی. خواهش میکنم آیرزوانی، چون ما این چهره ها رو نمیشناسیم، خواهش میکنم بقیه اون 80 نفری که با خانواده هاشون برید صحبت کنید که کشته شدن، و اون 200 نفری که مثل این حاج آقا زخم و زیل شدن و اینجوری شدن و زمین گیر شدن، آیا آیرزوانی به خاطر اینکه از کارهای با ارزششون تقدیر بشه، خواهش میکنم یه مصاحبه بکنید. ما دیدن این مصاحبه ها از صدا سیما نمیدونید به ما چقدر واقعا انگیزه مثبت میده. دمتون گرم پاینده ایران.